ما و سلسله گزارشایی که داشتیم این بار هم آمدیم به طرف کارت پروان، حصه دوم کارت پروان. غمگین اگه باشی تو غمگین میری از دنیا باز. آه. خوشحال باشی خوشحال بری از حالا دنیا. غمگینم که باشی چی از دست میاد؟ ای از این نانوایی تا نمیسی دوم کارت پروان چقدر وقت شد؟ از این نانوایی تقریبا 45 سال شاید چه. حسی همون نفر واره گفت چرا نماز نمیخوانی؟ گفت سر از هفته دیگه دوشنبه که آمد باز شروع میکنه. کی پیرانه که چقدر مقبول است. امیر به دخترک من نمیتی؟ بکن گودر به خاطر همون پنداندنش از دیگه پک پک بیا میگم پندیده بیا. این مرد بزرگوار بر ما قصه کردن از او وقت و زمان. یکم وقت دق نمیشی پشت از همون خاطره؟ والا چطور دق نمیشیم دیگه، آدم دیوانه میشه که وقتها یاد آدم چاره چیست. به نام خداوند یکتا و مهربان، وطندارای عزیز، برادران خواهران خیلی ها گران قدر، هموطنای نهایت نازنین گلم که داخل افغانستان هستین یا هم بیرون از افغانستان هستین، همیشه گزارش‌های ما را در آریانا می‌بینین، در آریانا نیوز می‌بینین، در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا می‌بینین. خدا کمتان نکنه، سلام برسه برتان، وقت هم شما بخیر باشه. مرگان وقت میگن تو بیخی پرزه شدی، خونه او قدر هم نیست. خب مقصد همی کم کم دیگه تغییری و تبدیلی عوام است، نه؟ دیگه فصل تغییر کرده، در خزان هستیم، اما ای که چی میگه تا که باز به ای عادت میکنیم گرم سرد که آدم میشه یک کمک فشار میایه دیگه، مثل که یک کمک گلوندت میشه که ما شدیم، یک کمک زکام، اما کوشش میکنم که دیگرها را نه تو بی مرضه یا ای درده. خب به هر صورت یک چیز عادی است، معمول است، ولی کوشش بکنیم زیادتر مایات بگیریم و برای کسایی که در این وقت سال لگه کمک تغییر تبدیل هوا میشه خیلی متوجه باشین. به هر صورت ما و سلسله گزارشایی که داشتیم این بار هم آمدیم به طرف کارت پروان، حصه دوم کارت پروان، مربوط ناحیه چهارم میشه اگر اشتباه نکرده باشم. حتما به این منطقه آمدین، یک بازاره که نسبتا کوچک اما خیلی پر جمع و جوش. ببینیم که آیا در این وقت است، ما خود جمع و جوش میگیم که جمع و جوش داره، اما این کس یا نیست. بیاییم که استاد هم تو قصه کرده بریم. راستی یک چیز ناگفته نمانه که همین قسم رو بروی ما او طرف باز تصویرایش بر شما خواد داشتیم، خود چهارراهی کارت پروان است که اونجا یک مکتب هم است. میخوایم آهسته آهسته بریم. خواستیم در لحظات آغازین گزارش از همینجا از پیش مسجد شروع بکنیم، به دلیل از اینکه با مسجد شما آشنایی دارین، حتما آمدین به طرف حصه دوم کارت پروان. یک زمان که سرک او قدر وضعیتش خوب نبود که باز دوباره ترمیمش کردن تا به خود چهارراهی حصه دوم کارت پروان، باز از او پیشترش به طرف بادامباغ و این مناطق. این مسجد هم مسجد جامع الحاج مولوی عبدالمتین حصه دوم کارت پروان، یکی از مسجدهایی است که زیاد قدامت تاریخی نداره. فکر میکنم ای که پیش از اینجا مسجد بوده، این معلومات هم پرسان خود کردم، اما این مسجد باز ساختن چند سال پیش در دوران حکومت قبلی. ما هم میریم آستا طرف خود چهارراهی حصه دوم کارت پروان. 4 سرک از اینجا رفته از خود این چهارراهی به 4 سمت که ما بر شما حالا میگم که 4 سمت کجا است. چند ساختمانی که از سابق مانده اورم بر شما میگم. ساختمان سابق به شکل بسیار چی میگن به شکل ابتدایی که ساخته میشد، باز کمی پایین تر اون طرف هم بر شما خواهد گفتم. اینجا در این قسمت باش استاد شدم که این منطقه درست بر شما معلوم شود. اینمی چهارراهی حصه دوم کارت پروان است. اون سرک که میبینین اون رفیقا کنجا ایستاده است به طرف پروان 3 رفته. چهارراهی پروان 3 پروان 2 از اینجا در این مسیر
موترها رفته. در قسمتش دکانک ها بود که حالا شما تصویر میبینین و سرک مستقیم از اینجا به طرف دیکیپک به طرف بادامباغ که ما هم از دیکیپک بر شما گزارش داشتیم هم از بادامباغ در او سرک که شما میبینید. و این سرک کجا رفته؟ این سرک به طرف سینما ریوب رفته اگر اشتباه نکنم از امی سرک است. ما امروز پیش سینما همچنان شما را با خود خواد بردم که یادتان از او سینما تازه شود. در چند جای را به شما میگم. امی ساختمان روبروی هم که میبینین این هم در سه دوم کارت پروان سابقه است که حال اونجا دانش برگر نوشته است و اینی قسمت هم که شما میبینین اینجا یک دواخانه به نام سید نصار در ملتون است که این هم خیلی سابقه است در اینجا و باش که از اینمی زاویه کو طرف هفته است. اون قسمت که میبینین راهنمای معاملات وکیل عبدل حمید است، خطاطی خوشنویسی رسامی را که میبینین اینی دو منزله ها از خیلی سابق در سه دوم کارت پروان است که ما هم پرسان کردیم. بیاییم که اونموجا ایستگاه است. اول بریم در می ایستگاه یگان تا آدمای کونکار از مسابق که می باشه یک دقیقه قصه بکنیم که وضعیت چه رقمی است. یگان ذره معلومات هم برای ما بدن. من خود گفتم که چند قسمت سابقه است از راهنماها و اینا، اما اگر کمی زودتر تیر شویم که باز مزاحمت برای کسی نکنیم. اینجا را که شما میبینین اینجا ایستگاه است. من نمیدانم حال ایستگاه جور شده یا از سابقه است. میریم امروز. کاکا سلام علیک. همین کاکای خوشخوی معلوم میشه. من نمیفهم که تمام قسم میکنه. نسبت خوب است. جانک بخیر هستی؟ بخیر باش. قربانت. تو گفتی قسم میکنم که دل ما بیخی جمع شد دیگه. این حالا هر سوال که سوال کن قربانت. این ایستگاه سه دوم کارت پروان است. کارت پروان است. موتر خودت داری دیگه. آه میگه خودت است. نه از مردم است. اینه میشه باز مزه نمیتا. خیرم مزه‌دار است اما اعتبارم داشته باشی صحیح است. چقدر کار بکنی و خودت چقدر وسایل موتر هر چی که اوله بود از طرف پروردگار دیگه همون باز میشه با من بابام یا کم یا زیاد اگر نبود اونم میریم با چکر زده طرف خواهم. باز اگر بگردی خوب از زیادتر می تاکسی‌ها میگن جای استاد میکنن. استاد کردن خوب است یا ای که بگردی که اگام تا اگر دل ارزان باشه بگردی خوب است. حالا که بگردی همون پیسه کو نفر میده باید با تانگوالا تسلیمش کنی. او روز دیگه یکی پرسان کردم که ما با تانگ تیل کار میکنیم. اما تو راست. بخیر باشی. راستی در این منطقه زندگی میکنی؟ میشه. چند سال شد؟ تقریبا یکم که ما پایین‌تر زندگی میکنیم. خود جای همیشگی تمیجه؟ تقریبا 30 سال. 30 سال. حصه دوم کارت پروان برای من ناآشنا بود واقعیتش. زیاد تیر میشدم اما حالا به خاطر گزارش آمدم و کسایی که بیننده ما هستن اونا هم نمیشناختن سه دوم کارت پروان. گفتیم بر از وام یک معلومات شه و بفهمن که اگه سه دوم کارت پروان ما هم داریم اینجا. داریم ما سه دوم کارت پروان. و این خاطر دمی 30 سال که میشه زندگی میکنی چی تغییر آمده؟ از سابقه همین چند بلند منزل من خودم گفتم که مثلا در اون قسمت بود، در این طرف در 4 طرف بود. تغییرات این مسجد نو ساخت ساز شده. دم دوران حکومت قبلی بود نه؟ در حکومت قبلی ها. ده 15 سال. 15 سال پیش ساخته شده. من گفتم پیشترم گفتم ما قدر قدیمی نیست. قدیمی نیست نه. اونو تعمیر نو است یک 12 سال میشه. تصویرش باز بر شما می داشته باشیم. خب دیگه چی تغییر؟ دیگه تغییرات نمی دکانا سابق کنه بود حالا یک ذره نو شده. برگر فروشی ها یک ذره با مود جورش کردن. با مود جورش کردن. بله. قربانت. دیگه چی گپ 15 کارت پروان؟ در سه دومش. دیگه هیچ گپ نیست. بیخی خیرت. بیخی خیر. ایستگاه سابق از دیگه. ایستگاه می چند تاکسی از سابق هست اینجا. خوشحال شدم که یک دقیقه خوشحال باشی. با عزت. خوشحال باشی. خدا کنه همیشه همون تو تپاش باشی. نه ان شاء الله همون تو هستیم دایم. خدا کمل نکنه. با عزت. غمگین اگه باشی همون تو غمگین میری از دنیا باز. خوشحال باشی خوشحال بری از دنیا. حالا غمگینم که باشی چی از دست میاد؟ هیچ. نه باید خوشحال زندگی سامانه دیگه زندگی کنی. چرا شگفته نباشیم خدا سبب ساز است. قربان سر تشکر. بخیر باشی. خب اینجا هم برگر است این میلالا دستایش در زیر بغلش از خیرتی باشه.
چو چرت چی را میزنی؟ والا چرت بیکاری لالا جان روز وضعیت کاربار میبینی که روز در روز مردم در بیچارگی فقر که اصلا مردم را میبینی که به یک لقمه نان احتیاج است. چرا کم کنیم روز وضعیت هر چی باشه روزای خداوند است میچلان میگه روزگاره. به شک. روزگار خودت چه رقم است؟ خوب است خدا را شکر هزار بار شکر برگر فروشی است. بله همیشه هستم. این یگانه چیزی که من زیاد دیدم دیگه سه دو کارت پروانه این برگر فروشی است. نام خدا اون طرف سر کام از این طرف دو هتل دیگه هم بودن. بله آخه جمیجا بسیار برگر فروشی مشهور است که اجمل است. اولین برگری که افتتاح شد اجمل بود، بعد از او رومل شد، بعد او ایمل شد، دیگه شد. شما اجمل است. اجمل برگر. کی میگه که از ما ششم بود؟ نه بعض هر کی میتونی پرسان کنی و یک سابقه کاری در هر عرصه داره اجمل برگر. 25 سال میشه که برگر فروشی دارن اینجا. مزه میکنیم ما بچه یادت باشه. یک چیز دیگه گفتی که وضعیت خراب است، اقتصاد ضعیف است. روزگار خودت خود گفتی خوب است. شکر هزار بار خوبه، خدا را شکر. بیشک احساسات قابل قدر است، اما یک چیز را که نمیخوایم بگوییم مویی است که میگن اول خدا آدم ببخشه، باز بعد از او دیگران. بله. بله. اول زندگی خود آدم خوب باشه که باز آدم بتونه دیگران را کمک کنه. بله همونطور. دیگه بسیار خوب است. به این خاطر دیدم که چرت میزدی یک رقم گفتم باشه که تا یک دو دقیقه قصه بکنیم. دسته دوم چی که پاس مشتری ها حالا میاین نمیاین؟ خوب است دیگه، چیزی که خداوند روزی را مقرر میکنه امور بر ما تعیین کرده امور میرسانه. خب نسبت به سابقه نیست بازار دیگه، بازارها خلاص شد. روزانه قرار بیکار اینجا اشتگی روز 2 موتر 3 موتر میآید بس دیگه. 2 موتر 3. بله. زیادتر همین برگر یا یکی سر چاشت باشه یکی هم دیگه. یکی دیگر یکی شام. بعد از این شام باز بیس دیگه بازارها نیستن. چند نفر در این هتلتون کار میکنه؟ 9 نفر است کار میکنه. 9 فامیل میچله. خدا را شکر همین است که اجمال است این کل ماسای علاقمندان هستیم. خدای شکر. بخیر باش. اشتیاق داره که برتان جور. یقدر خدا جگرخونم نگی که دیگه ما تو ببینم باز ان شاء الله کوشش میکنم. بسیار تشکر. بخیر باشه. خدا نگهدار. قربانک چم ببخشید اول دست دادم گفتم شاید بری باز بعد دست دادی که با فکرم نشد. نه قربان بخیر باشه. در این قسمت هم یکی از نانوایی های خیلی سابقه است. بیاییم از این سرک تیر شیم بریم طرف همین نانوایی. گفتن که همین نانوایی از بسیار وقت پیش در همینجا ساخته شده. یکی چی رقم است چند رقم نان داره او را من نمیفهم. کتش گپ بزنیم که گپ چی رقم مگم از چیزش خب معلوم میشه که حالا باید جل ول میکنه با سازی کرده باشه. سلام علیک. خوب هستی؟ یا که جور است بخیر است؟ بگی نان گرفتی؟ از کجا آمدی؟ از برگر فروشی. از برگر فروشی. وظیفت نان آوردن است؟ نان ساده یا نان برگر؟ نان ساده به خلیفه میبرم. خلیفه چی میخوره چای صبح؟ حالا اگه بفهم میگه هرچی که خود و کار خودشه دیگه. شما را چی میته؟ ما را صبحی دیگه جلیبی باشه پنیر باشه هرچی که باشه میتن. شکر بکش که رقم یک خلیفه کاکا داری. والا. امروز چی داری تو؟ امروز چای صبحی پنیر بود. ما چای خالی خوردیم پنیر خورده. نه تو شاگردم باشی شاهانه شاگردی کنی. نوش جانت شیر جانت شود. زنده باشی. ماشک تا خوب میته. ماشاءالله 6000 میده دو تا کرای خانه میدم دیگه. پیسه اول برق میدم میمونه دیگه چاره نیست دیگه. بیا توکل به خدا. من گفتم ماشک تا خوب میته. من نگفتم چند میته که باز مرا یکم علامت میکنن که ماشو کسی را پرسان نکن. به این خاطر. بسیار تشکر قربانت. بگی خیرانه که تا برو بخیر بریم که ما میخویم که بریم. حالا پنیر زدی چی بخوریم؟ بعدم که چای میخ تیار است. خوش باشی برو خدا نگهدار سلام بیادر. جان جور است بخیر هستی؟ حال احوالت خوبه؟ خیرت نیست؟ سلامت باشی. اون نام خدا اون 6 نفر دیگه هم مصروف کار است. بله کلگی مصروف هستن ان شاء الله وقت کار از کار میکنیم. از این نانوایی تا نمیسی دوم کارتی پروان چقدر وقت شد؟ از این نانوایی تقریبا 45 سال شاید شود. 45 سال. بله 45 سال. خودت چند سال است؟ خودم 38 است. برات قصه کردن دیگه که چهار. بله پیش از ما پدر ما بود دیگه بعد از پدر این خانم هستیم. پدرتون در این نانوایی بود دیگه. بله نام پدر جان چی بود؟ حاجی صاحب سید محمد.
آجی صاحب سید محمد 45 سال که از این نانوایی شده. این مردمی که اینجا نیست دگال زندگی نمیکنه بیرون از افغانستان است حتما میشناسند پدر جان. بله آقا چرا نمیشناسم؟ از شما کی رفته؟ از ما کس خارج نرفته فعلا. کمک پیش بیشی که دیگه دستم کوتاهی کرد. خب از شما خارج نرفته کس؟ یک برادرزاده ایم رفته دیگه وقت رفتم تا پیش از حکومت چی رفتم جمهوریت رفتم. در نانوایی کار میکرد؟ بله آقا مسئول بود دیگه نانوایی یگان وقت همین هر جایی که برن ما همیشه گفتیم خارجی های ما در اوج زنده باشن، سرفراز باشن، کسایی که در وطن هستن اینجا جور و سعادتمند باشن. و ما و شما همین جانجوری کل از یا کلان گپن. بله آقا بله چرا باز یکام تا خوش داره کوسو بره. باز کسای کوج از میگنه وطن رشدی جدق میشه. هیچ میسا نیافته. خوشی خود ما شما در وطن خود ما شما سربلندی ما شما در وطن خود ما شما باشیم و افتخار زندگی کنیم و بانن ما شما را که با سربلندی و افتخار زندگی کنیم. خداوند یک رحم روشنی کنه، یک صلح و آرامی را در افغانستان بیاره. دیگه آرزوی ما می است دیگه توکل کل ما شما به خدا. قربان. راستی هم یک چیز دیگر هم پرسان بکنم که همین نانوایی پیسه داره؟ خوب است دیگه فعلا هم قدر روز شب و روز میشه دیگه کار میکنی و میخوری دیگه قدر چی نداره توکل به خدا شب و روز ما میگذره. میگن که کار باشه که نان پخته کنی زیاد آرد بخری بیاری خمیر کنن چند نفری که مصروف از نانوایی اونام صحیح کار کنن باز میگن خوب فایده داره. اما که شنیدیم به خاطر از خود پرسم تو است کار دنیا هر کاری که باشه که کم بیروبار باشه جمع جوش باشه طبعا کار خوب می باشه. اگر نیک بیروبار نباشه جمع جوش نباشه کار خراب می باشه. اینا پرسان میکنم بیروبار و جمع جوش تان مانده یا نه؟ والا نظر به سابقه یک ذره یک فیصدی بسیار کم تفاوت کردن سر چون سردگاه ما چون سابقه دار هستیم فضل خدا ما کاربار ما خوب است و دیگرها تقریبا 50% حتی این 70% کارشون کم شده. قربانت نانکا روز به روز خرد شده میره نه تنها در اینجا در کل جای. اما گپی است که نان پرکی دارین همین برگر فروشی ها خوب فایده کده. ما نان گفتین نان خورده است ما ماشاءالله نان ما میال نرخ شاروالی کنم وزنش بالاست ما چون موفقیت کارمون بیشتر بمی از کاروبارمون خوب است که نان ما کلان است نرخ شاروالی هم کده ان شاء الله نان ما میال کلان. بسیار تشکر. بخیر باشی. پشت نان اومدی؟ بله بدر ما همیشه شاگرد هستیم پشت نان. خب انت بگو کوکی خود سفید نکردی کتار؟ یعنی دوستای ما فعلا سفید. من دوستای تو نیده بودم. همین شاگرد نانوای کم تا آرد پر نبرآمد و شاگرد نی. ما همینجا کار میکنیم روز 50 روپا میته دیگه مجبور هستیم پیسه یک 5 دانه نان میکشیم. بیشک تصمیم میگم قهرمان هستی. مکتب میری؟ مکتب میرفتم حالا نمیرم فعلا. حال نمیری؟ چرا نمیری؟ بس سال آینده بخیر با میرم. کسی همون نفر واره گفت چرا نماز نمیخونی گفت سر از هفته دیگه دوشنبه که آمد باز شروع میکنی. دیگه توکل به خدا هر چیز که رضای خدا باشه. حاله خب در خانه چند خواهر چند برادر؟ 2 خواهر هستیم 2 برادر هستیم. پدرتان چی کار؟ پدرم موترشوی بود حالا بیکار است موترشوی نمیکنه. مشکلات هست خب مگم کوشش بکو که اما کوشش بکو خیره که طرف بحث شروع کنی. توکل به خدا. خواهش است. عذر است. امرت بجای میشه. نه خواهش عذر است امر نه. حالا اون رفیقای خنده میکنن که بدر چطور با جرأت گپ میزنی. دیگه خوش با ما رو میگن که شما نام خدا گپ زنید تو. این یک ویژگی دیگه تام فهمیدن که چقدر خوب گپ میزنی. بله نشان دادی نه؟ بله. مقابل کامرا و مایک با جرأت باش. بله صحیح سگا. قربانت شم. بخیر باشی. ماش خوب میتابد گفتی 50 روپیه می. ماش روز 50 روپیه میتاد که با خلیفه خوب است. دلسوز است بالا میکنه 150. خیر ببینی هموگه که زیر دگام زیاد کو دل بسوزان خیر ببینی انا مقصد نام گرفته از خلیفه هر کسی صحیح توکل به خدا. این مقبوله کم پشت نان آمده. سلام. و علیکم. چطور هستی؟ بس. نامک چیز؟ زینب. بیبی زینب. چقدر نام مقبول. این نام کی مانده خبر داری؟ کی مانده سر؟ در خانه مادر جان و پدر جان. مادر جان تا دوست داری یا پدر جان؟ پدر جان. چرا مادر تا دوست نداری؟ دوست داری.
داری؟ کسی که پرسان کرد که پدرت داری مادرت بگردوشه. خب؟ حال پشت نان آمدی؟ چند دانه گفتن بیار؟ 6 دانه. چندی دادی؟ حالا 20 روپگی. خب چند پیسه داده اوجا؟ خب پشت نان میایی باز او در چوب خط میکنن باز پیسه میاری دیگه وقت همون تو چوب خطی که میگن خب برو سعیز دیگه به خاطر که اصابات و بالا نشه از پیش اطفال با یکان مشکلات دیگه هم هست. خب زینب بیادرک داری؟ چرا پشت نان نمیه؟ میایه؟ نام خدا که پیرانه که چقدر مقبول است. امیر به دخترک من نمیتی؟ میتی؟ سایکو دلش کلان است مثل ما واره. روزگار ما صحیح نیست ولی دلکای ما یکی از دلای ما کلان است. مکتب میری؟ نه مدرسه میری. خب مدرسه چی یاد گرفتی؟ 1 بجه میری. چی را یاد گرفتی؟ الف لام. الف بیت سیره؟ نه الف لام. خب الف زر ان الف زیر این همیاره یاد گرفتی؟ خب بگی خیلی نانمی است؟ خب بگی کمی نانم گفتم برای نام خدا چجوری چقدر مقبوله چقدر واجرت. خداحافظ. برو بخیر. آی نام خدا چقدر یک دخترک واجرت بود. مشکلات در زندگی زیاد است. خما خیر ببینن فامیلا که در سر اولادایشان کوشش میکنن یا مکتب یا مدرسه. این خیلی خوب است. ما میجا شیشتم دیگه شیمه از دست پای ما رفت. یک چند تصویر ببینیم که دیگه به کدام بخشای مثل دوم کارت پروان شما را چکر می‌کنم. یگانه بلند منزله که در چهارراهی سه دوم کارت پروان سرک که طرف پروانه 2 میره پروانه 2 3 امی بلند منزل است. در اینجا ازی کرده بلند منزل دیگه فعلا دمی خود چهارراهی 4 طرفش به چشم من نمیخوره. شاید به طرف خود کارت پروان اون طرف هست شاید نه 100% و این بلند منزل است. در پهلوی از این چیزی را که من اما تو به می چشمم خورد روغن جوشی. هر روغن جوشی نیم کیلو. بیایم که می هفته هم میشه مسایه بریم که دقیقه این روغن جوشی ها را که شما میبینین ما گفتم نیم کیلو است اما است اما دعوای آزاد. اینش خوب است که پلاستیک گرفتن او رو چرا اوجا ماندن. ایران سوال میکنم از پیشش که چرا ایره دعوای آزاد مانده. اما از اینجا که میخواستیم که ما بریم به طرف سینماری و باور بکنین گفتم خب همین بلند منزل تصویرش داشته باشیم و سر زمین روغن جوشی گپ بزنیم. در خانه خو یک ذره یک سرتیری است. اینمی روغن جوشی را که جور میکنن اول خو بیادر با وضو وقت میگیرن میگن یک 5-6 نفر باشه آدمای با حوصله باشه وقت کوره جور کردن پخته کردن. ما یکم وقت میگم می بعض چیزا که در بیرو در رستوران ها در هتل ها در دکان ها مزه میده در خانه مزه نمیده اما باز اگه به شکل اساسیش کمک یک ذره حوصله به خرج بدیم. حوصله به خرج بدیم او گلونو ما این رقم خوش کده میرم خیر دیگه اگه حوصله به خرج دادیم کل چیز فکس است کل کار میشه. اگر نه که حوصله به خرج ندادیم دیگه هیچ کار نیست. نه تنها روغن جوشی که باش که سلام کنیم. سلام جور هستی لالا جانا که جور تو بیا در پالیم بیا خیر است. پای داغ است مریض مستم اصلا ما در داخل دکان هستیم یکم در هوا طبعا گرم می باشه. روغن جوشی که پخته میکنیم از همون خاطر هوا اوجا گرم میشه. گاز است نگاست روشن قربانم. نام چی است؟ شاداب هستیم. شاداب یک تکه شاداب تر تازه مانم یک تکه تر تازه است دیگه شاداب است دیگه خلاص. اما در پولیش
چقدر یک بچه زحمتکش فکر میکنم کل کار تنها خودت میکنی یا کس دیگه هم هست؟ در کنار ما برادرم هم است، پدرم هم است، بیادر خوردم هم است. تنها نیستم. تنها نیست. بله. خدا شکر که تنها نیستی. تنهایی به خداوند میزیبه. همین کسایی که کار میکنه باز یگام تا هست که همین کل کار هست. از همون علف که شروع میکنه تا به یا خودش کلش خلاص. 100%. کل کار خودش میکنه. او نابغه می باشه دیگه. هستن مردم های هستن تنها هستن در فامیل پیش میبرن دیگه. شاداب جان بیشتر هم گفتم بیادر امی روغن جوشی ما زیاد دیدیم اما شما زیاد کٹ است. ما دستایم شاید پاک نباشه خودت بگی دستای خودت پاک است یک دانه شده در تصویر که تصویرش داشته باشیم. این بسیار کلان است و یک دقیقه صبر کن که مغزش باز اینال میتونی. چه خوب مغزش هم چی شده؟ چی میگن مغزش؟ مغزش که هست همین تو پخته و روغن رسیده هست دیگه. یعنی خب دیگه هم یک تو تیش دادن از این نفر کو که در خوردنی روی اینا بازتو میکنه. ما گلوندر دستم باز چطور میشه؟ دوا خوردیم. کنم مشکل نداره. بیخی دل ما جمع باشه. بیخی دل جمع باشه. اینه که دل ما جمع باشه خیر است من میخوام. از روغن استفاده نمیشه که این شما را دیگه بدتر کنه. بیشتر گفتم شاید دستم پاک نباشه. اما مگم با خودم میادم رفت. خیر اگه من مریض شدم همین آدم دیگه نشه. نه انشالله که فامیلی هستی؟ کاکایم تو سلام دادی رفتی هیچ والک نگرفتی با سلام ما را. کاکا را دیدن که بعد یک سلام دادم تو رفت هیچ والک نگرفت سلام. خب یک احترام کرد دیگه رفت. البته کار داشت دیگه. مردم است پریشان است در چرت خود است. روز و روزگار مردم خراب کرده است. چرت در زندگی زیاد است. 100% بسیار قربانم. یک چیز براتون بگویم که همی اونوش که پلاستیک داره اون روغن جوشی او هم خوب است کاش سرازی هم یک چیزی را پرتر اما اینجا سرک است ما ذره گرد و خاک کدام اینجا نمیبینم. شاید که پسان باز چیزی بندازیم. طبعا پسان یک پلاستیک انداخته میشه حالا یکم ذره گرم است اگر بندازیمش خمیرک میشه و عرق میکنه باز خراب میکنه خدا. دیگه پسان باز پلاستیک گرفته میشه اون چه قسم کورا قربان شاداب جان بخیر باشید. راستی کیلو چند؟ یارخ ما 120 روپیه سودا میکنیم کیلوش. سابق 100 روپیه بود. حالا 120 شده. بله. چی مندازی در روغن جوشی؟ روغن جوشی آرد است، بوره است دیگه. آرد ترمایده است، پولی است، بیکن است. دیگه روغن است، شیر است. زیاد شده است دیگه. بیکن پودر به خاطر همون پنداندنش از دیگه. پک بیا میگم پندیده بیا. نه خب بخیر باشید. قربان خوش شدم. اون جلبی هم هست. جلبی کیلو چه؟ کیلو 120 روپیه هم است. از دکانتون چه خبر؟ از دکان ما تقریبا 32 سال میشه. پیش از من از دیگه کس بود. پیش از او یک سردار بود از اهل سکت بود دیگه اون دو بود دیگه از پیش از دکان ما خریدیم یک 32 سال پیش پدرم خریده دیگه بایسا دیگه ما خودم همینجا تولد این منطقه هستیم مقابل زمین هستیم. خوش آرام باشی یک دانه روغن جوشی خوردیم که حلال باشه. اگر دکان میگیرین نه قربانت شم. بخیر باشی یک دانه را دیگه چی بگویم پیسه میتیم ده قدر چیز یک دانه روغن جوشی مهمان نواز بوده مهمان نواز است. قربانت بشینین چای کدام سلامت باشی شاداب جان. اولین بار است که گفتیم پیسه چی بتیم باور کو اگر نه که ما کرایه رای ما دادیم مقصد اگه چیز خوردیم. خیر باشین دکان خودتان است. خدا نگهدار. خدا یک اینال دیگه اگه میخواین دل شما ماوشه یک چند تصویر میره ببینید باز بخیر میریم طرف سینماریو. در یک بخش دیگه از کارت پروان هستیم. نمیدانم که این مربوط سه دوم کارت پروان میشه یا اولش خب مربوط کارت پروان میشه در می ساحه شان است. سینما آریو
بدون شک همینطور در مورد سینما آریوب میدانیم در پهلوی سینما آریانا، در پهلوی سینما اقبال، در پهلوی سینما بریکوت، در پهلوی سینمای مکرویان و چند سینمای دیگه که قدامت تاریخی خیلی زیاد داره در کشور عزیز ما. کابل البته برتان میگم، یعنی این سینما خیلی مطرح بود در روز وقت و زمانش. در او زمان بیر بار بود، جنب و جوش بود، محبت بود، صمیمیت بود، صداقت بود. برای فیلم سیل کردن مردم می آمد در سینما، همگی بدون کدام تشویش، بدون کدام گپ، پهلو در پهلو می نشستن. فقط هدف تماشا کردن یک فیلم بود، مطابق به اصول، مطابق به فرهنگی که در امو وقت و زمان از طرف حکومت های وقت گفته شده بود، مطابق به امو، مطابق به قانون امو وقت، در چوکات قانون تو کدام گپی نبوده که خدای ناخواسته غیر یعنی قانونی باشه. یاد خاطراتتان خدا کنه که از اینجا تازه شده باشه. فعلا پرسان کردم داخل کسی نیست. در اونجا هم نوشته است که آریوب سینما با انگلیسی، در پایین هم نوشته است که خانه فیلم و فرهنگ افغانستان. همین طرف یک نفرم اصلا معلوم میشه طرف میریم. توکل به خدا که این مسابقه ای زره برای ما بگه. سلام علیکم. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر است؟ فامیل، دوستا، رفیقا شما خوب هستین؟ سر زنده باشین سر. قربانتان. میگن که امی قصای سابقه از ری سفیدا پرسان کن، منتها از شما هم سفید شده که یا اونو یگان تا میگه که رنگ میکنم. من چون که از شما چی رقم هست؟ والا ما هم ریش ما رنگ میکنم. تقریبا 57 سال عمر دارم. نام خدا. مگه رنگ هم نکنی نو سفیدی معلوم نمیشه؟ نه مویایم سیاست، مویایم رنگ نمیکنم، ریش ما رنگ. تنها ریش. تنها ریش. حالا دل که زنده باشه هیچ چی کنی که شکر است. دل که زنده بود اگه سفید ما نکنی بیادر دل زنده را چی میکنی؟ حالا خراب ما نکنی دی. خدا عمر دراز بده، از نظر بد نگاهت کنه. چند سال از در این منطقه زندگی میکنی؟ تقریبا 50 و چند سال شد که در این منطقه زندگی میکنیم. 50 چند سال. 50 و چند سال. سینما آریوب یکی از سینمای سابق در کابل است که من پیشترم در پالی چند سینمای دیگه نام بردم. 57 سال که زندگی میکنین، 50 چند سال حتما دیگه درباره سینما میفهمین. معلومات سال 51 تاسیس شد. سال 1351 51 داخلای 51 تاسیس شد که بعد از او باز حکومت داود خان آمد. دیگه از سال 51 دمی سینما اینجا جور شده. همراه سینمای منطقه بسیار رونق داشت. بسیار اینجا دکانا بود میچلید، 3 تا هتل بود میچلید و مردم زی سینما می آمد. بسیار یک بیروبار زیاد بود. تکت که اصول نمیتونستن باز میرفتن باغ بالا. سکده بیا که بریم اگه زحمت باغ بالا همراهش بسیار در رونق بود. مردم میرفت می آمد سینما، بسیار فامیلیا میرفت می آمد. بسیار یک جای تفریح خوب بود. بسیار فیلم های خوشایند. اولین فیلم ازی یک فیلم ایرانی بود به نام یاقوت سه چشم. باز بعد از او اولین فیلم هندی ازی بود به نام کاروان. تکت فروش از سینما اولین تکت فروشش خدا ببخشه پدر ما بود. تکت خدا مغفرت کنه. ما میفروخت. تکت 15 را به نام معلم مشهور بود. اینا میگفتم که چه نام داشت که دوستایی که بیرون از افغانستان هستن حتما معلم صاحب میشناسن که در اولین تکت که آمد که به مردم باید بفروشه. اولین تکت فروش از سینما خدا ببخشه پدر ما بود. صاحب اصلی از سینما را همراه بچه جوانش حافظ الامین کشت. بچه دمو وقت زمان در سال 58 در مسابقه بوکس بچهش در پلی‌تکنیک قهرمان شد. کم وقت آمد بسیار خوشحال بود. از امو دوران حافظ الامین 2 تا جیب آمد بچه و پدر برد در دوش کشت. حالا یک بچه زنده است به نام عزیز. دلیلش دیگه معلوم نبود. در حافظ الامین خوبه دلیل دیگه هر کی که بود میبرد و میکشت دیگه. بعد از امو دیگه یک چند وقت سینما چلید و تقریبا اضافه از تقریبا 10 سال قلب بود. بعد از 10 سال 1 سال 2 سال واز شده بود. همیجا مردمایی که وطن تباه و برباد کردن همیجا جنگ کردن، چاقو کشی کردن، زدن و کدن. بعد از امو 1-2 نفر چاقو زدن. بعد از امو دیگه تقریبا چیز کم 20 سال میشه پس سینما قلب است. سینمای آریوب دیگه 20 سال میشه که یک رقم سر و وضعش هم خوب نیست. فامیلی بود اینجا. فامیلیا بسیار با عزت می آمد میرفت. بسیار مردم خوش بود.
من خودت هم در سینما آمدی؟ ما ماشینکار از این سینما بودم. بیخی خیام فیلمایی که بدلت می بود خواستو بدون تکت آمود قرار میشیشتی ما داد. ماشینکار از این سینما بودم. برق میره خب برق وقت کم بود نه؟ او وقت برق می بود از سینما دایرکت برقش بود. اینا رو میبینی این دایرکت به سینما آمده بود برق سینما نمیرفت. باز در یا آخرا خب برق جای وجود نداشت دیگه باز مجبور در جنریتر کار میگرفت. کل گپا را این مرد بزرگوار بر ما قصه کردن از او وقت و زمان. یکم وقت دق نمیشی پشت از این خاطره؟ والا چطور دق نمیشیم دیگه آدم دیوانه میشه که وقتا یاد آدم چاره چیز چارهش بر دست خدا جان دیگه رحم کنه خدای ما رحم کنه دیگه. من احساس کردم که این دل خودت پرشت. از خاطر این منطقه کلش یک پارک جور میشد. در نقشهش ما نقشه از این دیدیم دم وقتی که سینما افتتاح میشد نقشه از این آورده بودن این پشت سر سینما تا کانتیننتال یک پارک جور میشد حوض آبازی جور میشد بسیار یک مسجد لوکس جور میشد دیگه اینمی حکومت ها کل از این نقشه و چیزا تباه شد کلش هم مانده برباد شد رفت پشت کارش. همون یک چیز هست نه این بزرگا اگر ما قسم میکنن میگن چی بودیم چی شده. آخه نمو حال از دیگه حالت خدا رحم کنه سر کل ما. قربان بسیار تشکر وقت نمیگیرم. یک دو سه رستوران گفتی در اینجا بود. نامایش بیاد هست؟ نه دیگه ناما دیگه یاد. یکیش به نام سردار مشهور بود که این رستوران بود اینی سه منزله را. حالا که جاش بلند منزل شده اینمی قسمت ها. اینمی منزل پایینش یک هتل بود بالاش دیگه هتل بود دو هتل همو بود. و از اینجا تا اونجا کلش دکان بود و پایین کلش دکان بود 10-12 دانه دکان بود اونجا. خانه کم بود در این منطقه؟ نه خانه بود خانه دو وقت کل از این باغ بود مثلا این کلش انگور بود اینی زمین است که غصب شده پشت سر از این باغ مردم غصب شده کلش خانه جور شده. اینجا یک دیوار کسی داخل از رو برای داخل از این مکمل تاک انگور بود پیش روی سینما تا و سرک بالا کل از این تاکای انگور بود مربوط به باغ بالا و پشت سر از این باغای شخصی بود انگور گونوار دمی وقت چورکان مردم غصب کرده و به حساب کتاب هم زور وقت خود اون زمان دیگه این سرکام تو سمت نبود؟ نه کلش خام بود کلش. چند سال میشه؟ این پختکاری دیگه تقریبا یک 9 سال یا 10 سال میشه که پختکاری شد. خدا خیرت بده والله. ما از اون دوره و زمان نیستم خب من تا به مزه قصه کردیم که خدا چقدر شما لذت میبردین از اون وقت. والا زندگی بود اصل زندگی هم وقت بود حالا خب مقصد جبر است بخونه میرست. ما می چیزا نمانده شما مردم. اولاد ما ماند و نه با خود ما ما خود ما از روزی که جوان شدیم دست صدای فایر است تا امروزه. والا چی یک وقت باشه سر از این موضوعات اصلا هیچ گپ نزنیم ما؟ نه ما که اینطور است اگه ما مصاحبه کنم شاید بسیار طولانی باشه مصاحبه ما راجع به ملک ماوتو. این ملک ماوتو را دیگه کس خراب نکرده خود ماوتو خراب کردیم. در وقت زمانش کسی به نام مجاهد کشته ما کسی از روی سرک بچه 16 ساله و 17 ساله مقبول ترین بچه های دنیای کابل چی بچه های داشت 16-17 ساله پاچهش بالا میکرد که موی داره میبرد از کار گفته تایش میکرد در یک منطقه جنگ کو کمبخ از جنگ اصلا خبر نبود اونجا دیگه در سر کوششتگی دم در تقدیرش میزد که ما مجاهد است و او طفل معصوم میبرد فکر کو که امو کسی که میبرد کی بود امریکایی بود روسی بود پاکستانی بود ایرانی بود نه ما تو بودیم افغان بودیم همین جوانا را کی کشتن ما تو کشتیم بردیمش به نام عسکری تباهش کردیم. یعنی همون یک گپ پیشتر کسایی که علم داشت کلان بود کلش کمونستا کشت آمد از خانهش برد کشت آمد از خانهش برد کشت کی کدام تای دیگه خونه آمد. یک چیز هست میگه که ما همین هر چی هست میگه اون تو ما میره نه تنها از خودتان از بسیار مردم شنیدیم که میگه کلش از دست خود ماست. بخیر ان شاء الله که همه چیز خوب شود. بسیار زیاد تشکر قربانت. یک فیلمی که میشه دیده باشی کدام فیلم بوده؟ کدام فیلم ندیده باشی؟ نو یعنی که کلش دیدی. ما ماشینکار بودیم کلی فیلم ها رو دیدیم. خدا کمت نکنه. ما گفتم یعنی دیگه پیش ماشین بودی زیادتر. بود طفل که بودم میآمدم از مکتب رخصت میشدم پدرم سرم قارم میکرد بازم داخل میبرد میشاندیم. خدا کمت نکنه. بسیار تشکر خدا نگهدار. خب این سینمای آریوب و این طرف هم بعض خانه‌هایی که در این منطقه آباد شده شما تصویرهایش جداگانه ببینید. من هم خواستم که خودم بر شما بگویم نام خدا
کارت پروان دیگه و کارت پروان سابقه نیست، خانه خامه کم کم پخته بود ولی حال زیادتر تغییرات آمده و تو کوچه ما پیدا نکردیم که خامه باشه. مثلا در اینجا سابق گفتن یک رستوران بود ولی فعلا اینجا یک بلند منزل بسیار همه تو مقبول مفشد ساخته. با امید از اینکه هر بخش کابل ولایت های افغانستان همه قسم بازسازی شود مقبول باشه، اما در پالویش سر سینما هم یک غور شود. حالا اگر ما بیایم از سینما استفاده خوب بکنیم مطابق به فرهنگ ما، آنچه که دین ما حکم میکنه، آنچه که قانون کشور ما حکم میکنه، مطابق به مو به اساس از اون میتونیم بعض فیلم های استفاده شود که اگر شروع شود که به ضرر مردم نباشد، در خیر از کدام هدف کلگی هم همی هست. به هر صورتش تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما. تشکر از اینکه همیشه گزارش های مرا تعقیب میکنید. خداحافظ و نگهدار.